سلام دوستا. چطور هستین؟ خوب هستین؟ بخیر؟ ساعتتان تر است. بسیار دوستان دارم، صدقه سرتان شم. دوستای عزیز، امروز 14 اپریل است. همیشه قرار ما قدم میزنیم نزدیک خانه. راستی از افهمم که اول از افغانستان امریکا آمدم، قضاوت پشت گپایش نگشتم. دوستای عزیز، من برنامه خود جور کردم، کار خود جور کردم، یک چیز درس خوندم، یک چیز تیز هر چی عاجل لیسانس خدا گرفتم دیگه. خدا دوستای عزیز، افغانای عزیز، شما که امریکا میاین برنامه خوب داشته باش، تیز لیسانس بگیرین، تیز ورقایتون جور کنین، کاغذاتون جور کنین، درس بخورین، در رشته خود صاحب کار کنین خودتون. ما باور کنین 3 سال اول در امریکا فقط که یک گونه تخم پزی داشتم، یک گونه قاب داشتم، یک گونه قاشق داشتم، زندگی میکردم که تو نموسی وقت نانم پتو میکردم، میز خریده بودم، نه دیگه ولی می ما بس سرکس ویدیو جور نمیکنم. ولی می نادیا جان امروی بلال جان که شوهر هستن عادت رسانه های تلویزیون طلوع کار میکردن، بسیار خوب دختر هستن. دختره که بچه خوب است، خدا را برای همیشه خوش داشته باشه. ولی اینا که اصلا در غلط میرن. یا آمدین روز اول خیلی ویسو میگن ما ولدا ملی باس، روز رفتیم روز 6 ساعت ملی باس میرن، باز میرن میگن والا میز نانخوری خودم آیکیا خریدیم. آیکیا اون چه قیمت است؟ میز نانخوری خود ظرفای خود ازی خریدیم، ولی ظرفکار سر میزکا این تو میمونیم، شمکارا میچینیم، بازی چاکلیتکارا میاریم داخل یخچال میمونیم. یخچال ما جای نبود، والا پیپسی ما رو ماشیم سر بام بانیم، در بین فریزر بانیم، چی کنیم فلان ما را تو کنیم، اونو آیس کریم ما رو ماشیم تا کجا بانیم. بلال جان بسیار زیاد میخوره، فلانی جانی تو میکنم، پردهکای ما رو میگیریم، سیاه میمونیم. هنوز خانه ما جور نشده، سعی کنه قربان سرتون شم، فدای سرتون شم. بلال جان، نادیا جان، اردید برادر خواهرم هستی، براتون احترام دارم. شما برنامه‌های خدا جور کنین، فامیل قربان سرتون شم. شما برین کارهای خوب بکنین، برین درس بخونین، هر چی عاجل اردید لیسانس بگیرین. امروز تو 3000 دلار که شما رفتین میز و چوکی و میز خریدین و ظرفای ضرورت نبود، اونم رو میرفتین یک 2-3000 دلار یک موتور کورولای 2003 و 2004 میخریدین، قرار اونم موتور کورولا را زیر پایتون میگرفتین. حالا مثلا شما یک جایی که 10 دقیقه یا 15 دقیقه قرار موتور خرد باشه، شما میخیزین در موتور که در ملی باس در 3 ساعت راه میرین. فامیل قربان سرتون شم. و دوم دیگه چیزایی که شما مصرف میکنین، چاکلیت و پیپسی و میرندا، ضرور نیست که ما شما چاکلیت و پیپسی و میرندا بخوریم. این پیپسی و میرندا یا کاس کل از انرژی ها زار است. تو امریکا اومدی باید تو سرنانت پیپسی و میرندا و کوکاکولا باشه. دختر گرامی، من انتقاد نمیکنم براتون، مثل برادر احترام دارم. من 10 سال میشه امریکا هستم. شما این میال فقط به شما یک نه تخم پزی ضرورت بود، از خانه یک افغان براتون میداد، 1-2 دلار قاب ضرورت بود، خلاص. ضرور نبود تو بری 4-5 هزار دلار تو کل پیسه که داری بری سر ظرفا مصرف کنی. تو اول صاحب کار شو، خودت کار کو، خوشاورت کار کنه، درس بخونی، لیسانس تون بگیرین، این ورقایتون واکسنتون خلاص کنین، برنامه ها بگیرین، دیگه بگیرین که بخیر لیسانس بگیرین. این یگان درس را 2 سال 3 سال بعد خوشاورت یگان پنچر ماینی بخون، یگان مستریگری، هر درسی که میخونین بخونین، با دواینده هر چیز بخرین، بخیم ظرفای طلایی